سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ دوستان عزیزم که ویدیوها رو دنبال میکنین میدونین که ما تو فصل 5 از فیزیک دهم ریاضی هستیم و توی 2 ویدیو قبلی راجع به مبادله کار و گرما بین دستگاه و محیط صحبت کردیم. امروز میخوایم انواع فرایندهای ترمودینامیکی رو با هم بررسی کنیم. همونطور که میدونید 4 فرایند ترمودینامیکی داریم. یکی فرایند همحجم، 2 فرایند همفشار، 3 فرایند همدما و آخرش هم که فرایند بی‌درروه. هر کدوم اینا یه سری برای خودشون نکات مهم دارن و شما باید راجع به هر کدوم از اینا مطالب بسیار مهم و درک کنین، بدونین. من بهتون توصیه میکنم حتما خلاصه نویسی کنین چون خیلی شبیه به همه. یه جا اینا رو یادداشت کنین به طور خلاصه و بعد هی روش مرور کنین، چون وقتی در ویدیوهای بعدی ما به چرخه ترمودینامیکی میرسیم نیازه که همه این مطالبی که راجع به انواع فرآیند خوندیم یک جا تو ذهنمون داشته باشیم، چون هر چرخه‌ای در واقع از چندین فرایند پی در پی به وجود میاد و شما لازمه که انواع فرایند رو اونجا بتونید تحلیل کنید. پس بریم بدون اتلاف وقت شروع کنیم به توضیحاتمون و از اولا بگیم که همین که ما رو لایک و کامنت و سابسکرایب میکنین حمایت میکنین بسیار بسیار ممنونیم. بله، همونطور که گفتیم انواع فرایند رو ما داریم که توی این ویدیو میخوایم بچه ها راجع به فرایند همحجم صحبت کنیم. خب مسلما وقتی میگیم فرایند همحجم یعنی در این فرایند حجم ثابته و تغییر نمیکنه، یعنی حجم اولیه در هر فرایندی حتما با حجم ثانویه‌اش مساویه و تغییرات حجم مساوی میشه با صفر. اصطلاحاً میتونیم بگیم جابجاییمون صفره و همونطور که قبلا میگفتیم کاری که انجام میشه نیرو ضرب در جابجایی، ضرب در راستای جابجایی. خب مسلما وقتی که جابجایی وجود نداشته باشه چون تغییر حجمی صورت نگرفته کار شما صفره. پس به این دلیل نتیجه میگیریم که کار در فرایند همحجم همواره مساویه با چیه؟ صفره. این اولین نکته بسیار مهم برای فرایند همحجم. و طبق قانون اول ترمودینامیک که چی میگفت بچه ها؟ قانون اول ترمودینامیک به شما میگفت دلتا یو اینجا بنویسم مساوی هستش با کیو به علاوه چی؟ دبلیو. خب ما گفتیم در این مال کل فرایند هاست. حالا وقتی فرایند من هم حجمه و حجمش مساویه با یعنی تغییر حجمی نداره پس کارش صفره، پس این جمله کلا میشه چی بچه ها؟ صفر و دلتا یو فقط مساوی میشه با چی؟ کیو. حالا اگر یه فرایندی انجام بشه که طی اون دستگاه گرما بگیره یعنی کیو مثبت باشه حتما انرژی درونی دستگاه بالا میره، حتما دما هم زیاد میشه. و برعکس اگر فرایند ما فرایندی باشه که طی اون دستگاه گرما از دست بده و کیو منفی بشه پس دلتا یو هم طبق این رابطه منفیه و در نتیجه انرژی درونی دستگاه پایین میاد و حتما طی اون فرایند دما کاهش پیدا میکنه. این نکات رو بچه‌ها حتما یه جا یادداشت کنین و داشته باشین. اگر بخوایم در مورد فرایند همحجم نمودارهاشو بررسی کنیم که بسیار مهمه، یه نمودار وی بر حسب تی میتونیم داشته باشیم و یه نمودار پی بر حسب وی. وقتی نمودار وی بر حسب تی رو بررسی میکنین شما اینجا حجم ثابته پس دما داره زیاد میشه. ببینید فلش به سمت زیاد شدن دماست، به سمت راسته، ولی حجم تغییر نمیکنه. در لحظه زمان T1 حجم اگه V1 در لحظه T2 و دمای T2 هم در واقع حجم ما همون مقدار V1 رو داره. این فرایند میشه فرایندی که طی اون حجم ثابت مونده و دما داره چی میشه؟ زیاد میشه. حالا
اگر بخوایم توی همین فرایند بیایم نمودار فشار بر حسب حجم رو بکشیم، دوباره حجم چون ثابته این دفعه نمودار ما عمودی میشه، حجم رو روی نمودار افقی گذاشتیم، پس این به شکل عمودی افزایش فشار پیدا میکنه. گفتیم اگر دما زیاد بشه پس حتما حجم هم چی میشه بچه ها؟ زیاد میشه. فعلش هر دو نشون دهنده اینه که دما و فشار هر دو در حال ازدیادن و هر دو در حال چی؟ زیاد شدن هستن. وقتی که حجم ما ثابته دما و فشار با هم متناسب، با هم زیاد، یا حالا اگر یه جایی دما داره کم میشه حتما فشار هم کم میشه. توی کتابتون بچه‌ها یه سوالی پرسیده، گفته نشون بدید که نمودار پیتی فرایند همحجم یه خط راستیه که امتدادش از مبدأ مختصات میگذره. برای نشون دادن این شما نیاز دارین به این که بگین معادله حالت PV مساوی بود با NRT. چون V ثابته من میام از اینجا رابطه P و T رو پیدا میکنم، میگم NR تقسیم بر V ضرب در T. حالا اگه حواستون جمع باشه و خوب مطالعه کرده باشین میدونید که N تعداد مول ها بود، R عدد آووگادرو که ثابته و V هم ما اینجا خودمون فرض کردیم که فرآیند چیه؟ هم حجمه و ثابته. پس کل این جمله NR به روی V میشه یه عبارت ثابت، یعنی P و T با یه عدد ثابت که ضریب T'ه دارن با هم ارتباط میگیرن. ارتباطشون میشه مثل معادله خط راستی که شما خیلی قدیما خوندین، گفتید Y مساوی AX نمودار خط راستی که از مبدأ مختصات میگذره، عرض از مبدأ نداره. پس اگه من بخوام حالا برای این یه نمودار بکشم اینجا براتون رسم میکنم، میگم این نمودار P، اینجا نمودار چی بچه ها؟ T. یه خط راستی میشه که امتدادش از کجا میگذره؟ مبدأ مختصات. اگه مثل این فرض کنیم که دما در حال زیاد شدنه در یه نقطه T1 در یه نقطه دما T2 و بعد فشار P1 اینجا هم فشار P2، همزمان که داره دما زیاد میشه فشار هم داره زیاد میشه، رابطه مستقیم دارن و میگیم نمودارش همیشه خط راستیه که امتدادش از مبدأ مختصات میگذره، چون مطابقت میکنه با معادله خط راستی که عرض از مبدأش صفره. این خیلی مهمه. حالا اگر بچه دما کم بشه این نمودار تنها تغییری که میکنه توی فلششه، یعنی فلشش رو شما باید رو به پایین بکشین، بگین دما که کم شد فشار هم کاهش پیدا میکنه. این از این. بعد چون ما مطابق با کتاب درسی شما داریم نکته به نکته پیش میریم، یه سوال مهمم توی کتاب پرسیده، گفته اگر قوطی اسپری، حالا اسپریایی که خوشبو کننده یا حتی ضد عفونی کننده، هر چیزی که شما توی خونه هاتون میگین افشانه هایی که تو خونه ها دارین، نباید روش نوشته این نباید داخل آتیش یا جای خیلی گرم قرار بگیره. دلیلش رو امروز میخوایم بهتون با این چیزایی که یاد گرفتیم بگیم. ببینیم بچه ها اون قوطی اسپری که شما استفاده میکنین حجمش مشخص و ثابته، یعنی یه حجم ثابت داره که شما هر چقدر حالا اینو توی جای گرم یا سرد بذارید حجمش تغییری نمیکنه. پس برای قوطی حجم ثابته. حالا اگر شما اینو بندازین داخل آتش یا جایی که خیلی دما بالاست دماشو زیاد کنین، طبق این نموداری که داریم میبینین فشار هم چی میشه؟ بسیار بالا میره و ممکنه باعث انفجار اسپری بشه و این میتونه خطرناک باشه. پس دلیل اینه که با افزایش دما در یک فرایند همحجم فشار هم زیاد میشه. اینم از این سوال. بریم یه مثال حالا حل کنیم بچه ها. معمولا توی امتحانا برای فصل ترمودینامیک یکی از سوالایی که میاد حتما نمودار هاست، حالا یا چرخه یا به این شکل مثلا یه دونه فرایند مشخص رو به شما نشون داده.
اول باید حتما شما بررسی کنید ببینید این نمودار چی و بر حسب چی داره نشون میده، چه فرایندی رو داره بررسی میکنه و یه تحلیل روش انجام بدید، بعد سوال رو حل کنید. مثال میگه در شکل روبرو گاز طی فرایندی 500 ژول گرما با محیط مبادله میکنه. ببینید این که گفته با محیط گرما مبادله میکنه یعنی من نمیدونم گرما رو گاز گرفته یا محیط گرفته، پس اینجا یه ایهام داره، نمیدونیم کدومشه. تغییرات انرژی درونی دستگاه رو گفته چیکار کن؟ پیدا کن. اولا اینجا فشار رو بر حسب اتمسفر داده، اینجا دما رو بر حسب کلوین داده و همونطور که دارید میبینید مطابقت میکنه با نمودار فشار بر حسب دما در حجم ثابت. چرا بچه ها ما میگیم که الان این خط راست ما امتدادش داره از مبدأ مختصات میگذره؟ چون امتدادش از مبدأ مختصات میگذره من فوری میفهمم این فرایند هم حجم بوده. در فرایند هم حجم میگفتیم W مساوی هستش با 0. هنوز پای تخته هست، اینجا براتون نوشتیم چون حجم ثابته پس کار 0 میشه. W میشه چی؟ 0. قانون اول ترمودینامیک میگفت دلتا U مساوی هستش با Q به علاوه W. خب W که 0 شد، دلتا یو من مساوی میشه با کیو که اندازش رو داده چقدر بچه ها؟ 500. ولی من نمیدونم این الان مثبت یا منفی، نمیدونم این گرما رو دستگاه گرفته یا از دست داده، پس میذارمش فعلا توی قدر مطلق. میام نگاه میکنم به در واقع نمودارم، میگم توی این نمودار چون فلش از آ به سمت بیه یعنی بچه ها دما داره کم میشه. اگه مثلا فرض کنی اینجا T1 بوده این شده T2 به خاطر اینکه دما داره کم میشه. فشار هم که حالا براش عدد داده داره کم میشه یعنی از 6 اتمسفر رسیده به فشار 2 اتمسفر. پس در اینجا میفهمیم که چون فشار در حال کاهشه دما هم کم میشه، حتما انرژی درونی دستگاهمون پایین میاد، یعنی دلتا یو مساوی هستش با کیو مساوی با منفی 500 ژول. اینو بچه‌ها علامت منفی شما از روی نمودار متوجه شدیم، از اینکه فرایند ما طوری داره طی میشه که دما در حال کاهشه، فشار هم در حال کاهشه. نکته‌ای که قبلا گفتم یادداشت کنید این بود که در فرایند هم حجم وقتی دما زیاد بشه فشار هم زیاد میشه، برعکسش اگه کم بشه فشار هم کم میشه. فشار و دما با هم متناسبن و دما هم که با تغییرات انرژی درونی متناسبه. وقتی دما کم میشه حتما انرژی درونی کاهش پیدا میکنه، پس شد منفی 500 ژول. این تحلیلات که خیلی خیلی مهم میشه و درک شما رو از فیزیک ترمودینامیک بالا میبره. امیدوارم این ویدیو کمک کرده باشه، یه قدمی در جهت پیشرفت شما برداشته باشین و بهتون کمک کرده باشه. از اینکه ما رو حمایت میکنید بسیار بسیار ممنونم. خدا نگهدار.